امیدوارم که حال همتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که در این جلسه شما رو میبینم و قبل از هر چیز من باید در مورد یک موضوعی صحبت بکنم که شاید به ظاهر کمی بی ربط باشه در رابطه با موضوع سبک شناسی، ولی اونهایی که با من آشنا هستن و کلاس‌های من رو شرکت کردن معمولاً میدونن که من مباحثم رو از چه زاویه‌ای و با چه مفهومی و از چه طریقی صحبت میکنم و بهش نزدیک میشم. امروز میخوام در ابتدای بحثم یه ابراز تأسف عمیقی بکنم که چرا در بعضی از فرهنگ‌ها متاسفانه مثل فرهنگ ما، چرا جهان ما انسان‌ها در یک بخشی از دنیا انقدر کوچک. متاسفانه دانش‌پژوهان ایرانی، هنرمندان ایرانی علی‌رغم پرتلاشی که دارن، علی‌رغم هوش بسیار خوبی که در فراگیری دارن، ولی دچار یک معضل خیلی بزرگ هستن و اون اینکه دنیاهای کوچولویی دارن. تازه این برای افراد فرهیخته جامعه ما است. وای به حال افرادی که فرهیخته نیستن. ممکن از حرف من خیلی خوشتون نیاد که چرا من اینقدر بی‌محابا یک چنین اتهامی رو میزنم. مسئله اینه که تا زمانی که شما درون یک تنگ هستید احساس میکنید همه دنیا همون تنگه و به همین دلیل با شنیدن این حرف خیلی احساس بدی پیدا میکنید. این دنیای به این بزرگی دارن. واقعا شما که همتون از عزیزان هستید و میشناسم اکثریت شما رو به جز 2 نفر از عزیزان که امشب افتخار آشنایی پیدا کردن، علی‌رغم تمام شناختی که من از شما دارم و شناختی که شما از من و کلاس‌های من دارید، یه روز یه ورق کاغذ آچار بذارید جلوتون و سعی کنید دنیایی که میشناسید رو تیتروار بنویسید. واقعا خیلی سخت خواهد بود که یک صفحه آچار رو پر کنید و اون موقع متوجه میشید چرا من این حرف رو میزنم. شما علی‌رغم استعداد فوق‌العاده‌ای که دارید، هوش فوق‌العاده‌ای که دارید و سخت کوشی که من در بین دانشجویانم در دانشگاه و خارج از دانشگاه میبینم، هر چقدر هم تلاش بکنید از یک حدی نمیتونید بزرگتر بشید، چرا که در یک دنیای کوچک زندگی. مسئله معروفیه، میگن ز آب خرد ماهی خرد خیزد. شما نمیتونید توی حوض خونتون وال داشته باشید. خیلی امر طبیعی. چرا؟ برای اینکه تا میخواد تکون بخوره به یک جایی به در و دیواری میخوره. تا شما بخواید یه حرکتی در ذهنتون بکنید از یک جایی یک دیواری براتون کشیده شده و این دیوار شما رو مواجه میکنه با یک مانعی که شما اساساً متوجه میشید خب دیگه از این مسیر نمیشه و اینقدر این برای شما عادی شده که احساس میکنید این جزء بدنه طبیعته. احساس شما اینه که این جزء طبیعته که همه اندازه طبیعت همینقدره و نمیشه از این فراتر. و وقتی که این اتفاق بیفته شما بدون اینکه متوجه باشید کوچولو میمونید. ممکنه بگید خب این چه بحثیه که آدم در ابتدای دوره سبک شناسی و هنری داره مطرح. خواهید فهمید به تدریج که در همین چند دقیقه که چرا من این بحث رو مطرح میکنم. نمیخوام به کسی به صورت مشخص خدایی نکرده توهین بشه، ولی واقعا ما چرا یه هنرپیشه‌ای
نه در حد مارلون براندو، در حد دیکاپریو. اون هم نه در حد الان دیکاپریو، در حدی که اون موقعی که جوان بود یه پسر خوشگل بود تایتانیکو بازی کرد. چرا یه هنرپیشه در اون حد در سینمای ما پیدا نمیشه؟ بهترین بازیگر سینمای ما کیه؟ هر کسی که میخواید بگید، به جز یه استثناء که اساساً پرورش یافته این فرهنگ نیست، خانم سوسن تسلیمی. چرا ما یک هنرپیشه نداریم، همون گنده ترینشون، که به اندازه جوونی لئوناردو دیکاپریو بتونه کار بازیگری ارائه بده؟ چرا واقعا؟ مشکل کجاست؟ چرا ما یک بازیگر تئاتر مثل پیتر بروک نداریم؟ چرا در کشور ما هنرمندی مثل ون گوگ به وجود نمیاد؟ نه آمده و نه خواهد آمد. چرا پیکاسو نداریم؟ بزرگترین هنرمندهای کلاسیک ما مگه کمال الملک نیستش؟ بیشترین افتخارش اینه که از کارهای رافائل کپی کرد. تازه موقعی که کپی کرده پرسپکتیف ها رو غلط کشید. چرا؟ استعداد کمال الملک کمه؟ خنگه؟ تلاشش کمه؟ مشکل کجاست؟ مشکل تو اندازه دنیاشه. دنیاش کوچیکه. وقتی که شما دنیای کوچکی دارید نمیتونید فراتر برید. خیلی دردناکه این موضوع، ولی آیا واقعا ما باید دست رو دست بذاریم و منتظر باشیم که همینطور دنیامون کوچیک بمونه؟ این خیلی سوال مهمی. ما اساساً در اینجا در مؤسسه دیالوگ یک هدف ساختاری رو دنبال میکنیم که براش بهای سنگینی هم داریم میدیم و اون اینه که سعی کنیم دنیای انسانها رو بزرگ کنیم. هر چقدر انسان‌ها رشیدتر باشن، من در فضای بزرگتری زندگی میکنم و این منفعتش به خود من میرسه و منفعت جمعی یک نوع خودخواهیه برای اینکه من در کنار منفعت جمعی منفعت من هم تضمین میشه. وقتی که من در کنار انسان‌های رشید زندگی بکنم ناگزیر میشم که رشید باشم. آدم‌های کوتوله آدم‌هایی هستن که اطراف خودشون آدم‌های کوتوله تر از خودشون رو جمع میکنن تا اون وسط رشید به نظر برسه. این فکر آدمیه که دنیاش کوچیکه. آدمی که دنیاش بزرگه سعی میکنه آدم‌های اطرافش بزرگتر از خودش باشن یا سعی بکنه که از خودش بزرگتر بشن. این بزرگ شدن اونها منجر به این میشه که ما هم قد بکشیم. ما کوچیکی خودمون رو ببینیم، احساس کنیم و برای رشد خودمون تلاش کنیم. این نگاه از کجا میاد؟ چرا یک همچین نگاهی مهمه اصلا؟ و از کجا میاد؟ چرا در یک جایی از دنیا آدم‌ها دنیای کوچولویی دارن و در یک جای دیگه آدم‌ها دنیای بزرگی دارن؟ مسئله ریشه این موضوع کجاست؟ خوب دقت بکنید. من وقتی دنیای کوچولویی دارم، آنچه که تولید میکنم در داخل این دنیای کوچولوه
و اندازه این دنیای کوچولو. پس بنابراین پرسپکتیوی که از کار رافائل میکشم غلط، چون به اندازه دنیایی که من میکشم، نه به اندازه که دنیای رافائل که خود رافائل کشیده. یعنی چی؟ من که پدیده رافائل رو جلوی خودم دارم، من که میتونم عین به عین اینو کپی کنم، پس چرا نمیتونم این کار رو بکنم؟ چرا این اتفاق برای من میفته؟ اینجاست که یک موضوع خیلی اساسی مطرح میشه، یک موضوع بسیار بسیار ساختاری در نگاه عمومی انسانی. دوستان، من جهان رو طوری نشون میدم که میبینم. خوب به این حرف من دقت بکنید. من اگر دنیا رو کوچولو ارائه میدم، علتش اینه که دنیا رو کوچولو میبینم. اگر پرسپکتیو رو از روی کار رافائل اشتباه میکشم، علتش اینه که اصلا اشتباه میبینمش. چرا اشتباه میبینم؟ چون دنیا کوچولوئه. در یک دنیای کوچولو پرسپکتیو کج و ماوج میشه. من کج میبینم اونو. مهمترین تابلو مرحوم کمال‌الملک تالار آینه است. تالار آینه کاملا از نظر پرسپکتیو اشکال داره. یکی از فاحش‌ترین اشکالات پرسپکتیوی رو داره. ولی تکنیک های رنگ خیلی دقیقه. رنگ ها خیلی خوب کنار هم چیده شدن. ولی کل اثر یه اشکال فاحش داره. چرا؟ چون بنزه دنیاش داره میبینه. اون چیزی رو ارائه میده که داره میبینه. چرا من این حرف رو میزنم؟ دوستان، در دنیای هنر این موضوع مصداق خیلی بارز و آشکاری داره که آدم ها میتونن این رو به راحتی بفهمن. واسه همین من مثال از دنیای هنر میزنم، ولی این در همه نگاه های انسانی جای داره، فرقی نمیکنه. توضیح خواهم داد. ما در دنیای هنر وقتی که صحبت از پدیده‌ای به نام سبک میکنیم، نه فقط در بین هنرجویان هنر، که حتی در بین معلمین هنر هم این اشتباه به صورت رایج وجود داره، و اون اینه که به محض اینکه صحبت از سبک هنری میشه، میگیم سبک هنری چیه؟ اولین چیزی که در این مملکت من باش برخورد میکنم اینه که میگن سبک هنری روشی برای ارائه هنرمند در اثر هنری. این معناش اینه که من اساسا نمیدونم سبک یعنی چی. چرا؟ یه دلیل بیشتر نداره. یعنی که من دنیام کوچیک. ممکنه بگین چه ربطی داره؟ الان براتون. دوستان، تکنیک در هنر چیه؟ تکنیک یکی از لوازم جدی در دنیای هنره. هنر بدون کار تکنیکال اصلا هنر نمیشه. ما حداقل اگر 4 رکن واسه اثر هنری در نظر بگیریم، حتما یکیش تکنیکه. این 4 رکن حالا به صورت خیلی کلاسی مدرسه‌ای اگر بخوام بگم، متریال، تکنیک، سبک و پیام. خب حالا اگر ما این 4 رکن رو در نظر بگیریم، تکنیک چیه؟ تکنیک آیا چیزی به غیر از روشی برای ارائه است؟ خب تکنیک روش ارائه کارمونه دیگه. یعنی با سبک یکیه؟ خب سبک هم که تعریفمون این شد، روشی برای ارائه. یعنی تکنیک و سبک بر هم منطبقه، پس چرا اینا 4 تاست؟ خب میگفتین 3 تاست. به همین راحتی این موضوع به این سادگی رو نمیفهمیم. چرا؟ چون فکر میکنیم کماکان سبک روش ارائه است.
دوستان من برای اینکه حرفی بزنم باید حرفی برای گفتن داشته باشم و برای اینکه حرفی برای گفتن داشته باشم باید دریافتی از جهان داشته باشم. سبک اون دریافت من از جهانه. سبک قبل از اینکه روشی برای ارائه اثر هنری باشه، روشی برای دریافت هنرمند از جهانه. مگه دریافت هم روش داره؟ نداره؟ وقتی که من هر جوری که دلم میخواد حرف میزنم، این نشون دهنده اینه که من همه چیزو هچل هفت یاد گرفتم. وقتی که من شروع میکنم یک چیزی رو با هر شکلی که دلم میخواد ارائه میدم، نشون دهنده اینه که من درست تربیت نشدم. توی چی تربیت نشدم؟ توی دریافت. من پدیده ها رو درست و متدیک دریافت نمی کنم. وقتی که من پدیده رو درست و متدیک دریافت نکنم، هر مزخرفی هم میتونم ارائه بدم. در بین دانشجویان من در دانشگاه خیلی باب این جمله: من به سبک خودم کار میکنم. به سبک خودت کار میکنی؟ تو اصلا کی که سبک داشته باشی جوجه؟ اصلا میدونی سبک چیه؟ اصلا متوجه هستی داری راجع به چی صحبت میکنی؟ من به سبک خودم کار میکنم. خب سبک چیه؟ همینایی که دارم میکشم. خب اینا چیه؟ خب بعد من میام بهش میگم عزیزم اینی که تو کار میکنی اینجاش تو این سبکه، اینجاش تو این سبکه، اینجاش تو این سبکه، کنار هم که قرار بگیره مثل کاریکاتور میشه. اینا اصلا مال این نیستش که کنار هم قرار بگیره. ممکنه بگید چرا؟ عرض میکنم دوستان، تولیدات ما هرچند که تولید ما باید متدیک باشه، ولی امکان نداره تولید ما متدیک باشه بدون اینکه دریافت ما متدیک باشه. ما اگر دریافت متدیک نداشته باشیم اساسا نمیتونیم یک تولید متدیک داشته باشیم. شما خیال میکنید چرا صنعت در کشور ما پیشرفت نمیکنه؟ چرا واقعا به این موضوع توجه نداریم که علیرغم مهندسین بسیار خوبی که داریم، صنعت در جامعه ما پیشرفت نمیکنه؟ صنعت ساختمانمون یه جور کثافت. به معنای مطلق کلمه به عنوان یه معمار بهتون میگم صنعت ساختمان ما یه کثافت. صنعت خودروسازیمون خیلی خوبه، اون از اون بدتره. چرا؟ ما آیا بلد نیستیم تولید کنیم؟ نه، بلد نیستیم تولید کنیم. چرا بلد نیستیم؟ چون بلد نشدیم این پدیده رو درست از جهان دریافت بکنیم. ما اساساً این دریافته رو توش مشکل داریم. ما اگر این دریافته برامون معنای درستی داشته باشه، نصف راه تولید رو رفتیم. هنرمند امپرسیونیست دنیا رو امپرسیونیستی نمیکشه. دنیا رو امپرسیونیستی میبینه قبل از اینکه بخواد دنیا رو امپرسیونیستی بکشه. کمال‌الملک اگر روی تابلوی رافائل کار میکنه و از روش کپی میکنه، علت این که نمیتونه پرسپکتیو رو درست تشخیص بده، علتش اینه که نمیتونه بفهمه رافائل دنیا رو چجوری دیده. اگر میتونست بفهمه نگاه رافائل به دنیا چجوری بوده، اون موقع میتونست پرسپکتیو رو هم درست تشخیص بده. پس چه کار میکنه؟ اون چیزی که با عقل ناقص خودش میبینه رو کپی میکنه و اون کپی کپیه ترحم برانگیز بسیار خجالت آور که ما حتی در کپی هامون کارهامون به حد خجالت آوری زشته. آیا میشه رفت توی نگاه یک نفر و فهمید که یک انسان چطور نگاه میکنه به جهان؟ بله، این روش داره و این یک درس داره. این درس اسمش سبک شناسی. کار سبک شناسی اینه که به شما یاد بده چطور به دنیا نگاه بکنید، با چه متدی. و اگر میخواید نگاه بکنید به دنیا و متد نگاه کردن رو بلد باشید، اون موقع چطور قدم‌های عمیق شدن در این متد رو یاد بگیرید.
انسان در طول زندگی خودش هزاران سال در طبیعت که زندگی کرده، یک رابطه عمیقی بین انسان و طبیعت بوده. این رابطه اصلاً در موجودات دیگه نیست. رابطه‌ای که بین انسان و طبیعت هست یک رابطه شگفت‌انگیزه. بقیه موجودات زنده در طبیعت رابطهشون با طبیعت رابطه زیستیه. رابطه زیستی یعنی چی؟ یعنی که کی غذا بخورن، کی آب بخورن، کی بخوابن، کی جفتگیری بکنن. این رابطه زیستیه. آیا ما این رابطه رو نداریم؟ چرا؟ ما همین رابطه زیستی رو داریم ولی آیا رابطه ما در این سطح با طبیعت متوقف شده؟ نه. رابطه ما از این سطح فراتر رفته. یعنی چی فراتر رفته؟ ما متوجه شدیم که طبیعت غیر از این که امکانات زیستی ما رو فراهم میکنه، امکانات معنادهی به زندگی ما رو هم فراهم میکنه. این رو هیچ موجودی غیر از انسان در طبیعت نفهمیده. این رو فقط ما فهمیدیم. اگر اونها هم میفهمیدن، امروز به دنبال آب در کره مریخ بودن اونها هم. چرا انسان به دنبال آب در کره مریخه؟ چرا دائم داره رصد میکنه که فلان گاز در فلان سیاره در 140 میلیون سال نوری زمین قرار گرفته؟ به انسان چه ربطی داره؟ چرا انسان باید 15 میلیارد سال تا جداره پلانک رو رصد بکنه؟ چرا باید انسان این کار رو بکنه؟ کدوم حیوان این کار رو میکنه؟ برای چی این کار رو میکنه؟ برای اینکه فهمیده طبیعت به زندگیش از این طریق معنا میده. معنا گرفتن از زندگی یک موضوعی به مراتب فراتر از امکانات زیست گرفتن از زندگی و این اتفاق در انسان میفته و انسان در طی هزاران سال واقعا معلمی بهتر از طبیعت نداشته برای این موضوع. در یک مقطعی انسان دریافتی که از طبیعت برای معنا می گرفته احتمالاً دریافتی بوده که می دیده این پدیده قشنگه، زیباست و این زیبایی در دلش احساس لذت می کنه ازش. ولی متوجه میشه که این زیبایی علیرغم اینکه یک بعد معناده داره ولی همه معنای زندگی رو پوشش نمیده. پس بنابراین به احساسش رجوع میکنه. در اینجا یک ادراک احساسی هم از جهان به تدریج بهش دست میده. احساس میکنه که با طبیعت یک پیوند همسطح همگنی داره. در دوره‌های بعد انسان احساس میکنه که این طبیعت میتونه امر مقدسی باشه. یک نگاه مقدس بهش میکنه. یک لایه دیگه از معنادهی رو از طبیعت برداشت میکنه. بعدها احساس میکنه که میشه طبیعت رو، معناش رو از یک رابطه منطقی هم فهمید. پس بنابراین اندیشه و منطق رو میاره وسط. و در نهایت انسان شروع میکنه به کار کردن بر روی آزمون پذیری و بعدی از طبیعت رو باز کردن که این آزمون ها رو به زبان ریاضی براش معنا بکنه. هر کدوم از اینها یک دریچه به دریچه های معنادهی انسانه و 5 دریچه معنادهی برای انسان ایجاد میکنه. 5 دریچه‌ای که درش انسان میتونه از طریق زیبایی و ادراک هنری، از طریق احساس و ادراک عرفانی، از طریق تقدس و احساس دینی، از طریق منطق و احساس فلسفی و یا از طریق آزمون پذیری و تبدیل طبیعت به زبان ریاضی و یا احساس ادراک علمی به طبیعت نگاه بکنه. این 5 تا میشن 5 دریچه‌ای که جهان با انسان حرف میزنه. خب هر کدوم از اینها به تنهایی فوق‌العاده‌اند، ولی هیچ کدومشون به تنهایی تمام دریافت ما از طبیعت رو
پوشش نمیدن. چه موقعی ما دریافتمون از طبیعت به حد اکثر خودش میرسه؟ اینه که از یک پدیده واحد هر 5 تای اینها رو دریافت بکنیم. چطور این امکان داره؟ مگه امکان داره که من بتونم از طریق متدی و تکنیکی هر 5 تا رو، هر 5 مؤلفه ادراکی رو فعال بکنم و از یک پدیده واحد هر 5 تا رو بگیرم؟ بله، وجود داره. و اون متد سبک شناسی. سبک شناسی کاری میکنه که شما یاد بگیرید از یک پدیده واحد چطور میشه 5 جور متفاوت ادراک کرد. شما اسامی سبک‌های خیلی زیادی رو شنیدید. احتمالاً معلمین هنر هم اگر داشتید اسامی متفاوتی رو بهتون گفتن. کانستراکتیویسم، دیکانستراکشن، کلاسیک، رومانتیک، رئال، امپرسیون، پارادوکسیکال. خب اینها اسامی سبک‌ها هستن. خب یکی از این معلم‌ها بهش تا حالا گفتین وقتی میگیم این سبک کلاسیکه یعنی چه کارشه؟ یعنی چی که کلاسیکه؟ چه کارشه که کلاسیکه؟ همین سبک کلاسیک یعنی چی؟ بهش گفتین سبک پارادوکسیکال یعنی چی؟ که به شما یه پاسخی بده که معنای سبک کلاسیک رو به مثابه متد دریافت به شما توضیح بده. در بهترین حالت میاد میگه که در معماری کلاسیک یک سری ستون‌هایی وجود دارن که این ستون‌ها دارای تناسب طلایی ان، ارتفاعها به طولها و عرضها دارای این اینا که روش‌های تولید، اینا که تکنیکه. که موتیف‌های کلاسیک شامل سنتوری‌های فلان در معماری و فلان. اینها که تولیدن. اون هنرمندی که این سنتوری رو خلق کرده چرا اینطوری خلق کرده؟ به چی جهان نگاه کرده که این سنتوری رو خلق کرده؟ چی از جهان دریافت کرده که این سنتوری رو ایجاد کرده؟ چرا تناسبات طلایی برای هنرمند کلاسیک تبدیل شده به قرآنش؟ چه چیزی دریافت کرده از جهان که این تناسبات اینطوری تو جونش نشسته؟ چرا برای هنرمند کلاسیک وحدت زمان، وحدت مکان و وحدت موضوع تبدیل به کتاب مقدسش شده؟ و چرا هنرمند رمانتیک اولین ضربه رو به وحدت زمان میزنه و اونو میشکنه؟ جهان رو چطوری دیده هنرمند رمانتیک که دیگه هنرمند کلاسیک رو قبول نداره؟ معنای سبک شناسی اینطوریه. وقتی که من صحبت از کانستراکتیویسم میکنم و در کنارش بحث از دیکانستراکتیویسم میکنم، این دو نوع نگاه متفاوته که وقتی که شروع به تجزیه و تحلیل میکنم، خواهش میکنم اینجا دقت بکنید، هیچ معلمی همچین چیزی رو به شما نمیگه. اینو همینجا فقط میشنوید که میاد به شما میگه این 5 تا مؤلفه در کانستراکتیویسم کدومشون قوی تر دریافت میشه، کدوم یکیشون یکم ضعیفتر، توالیش چیه و با چه تکنیک هایی وارد شده که جهان رو اینطوری داره میبینه هنرمند کانستراکتیویست و دقیقاً عکس اون برای هنرمند دیکانستراکتیویست شکل گرفته. هنرمند دیکانستراکتیویست دقیقاً عکس این رو نگاه کرده، در صورتی که اون داره اینطوری میبینه. این 5 تا رو به عنوان پایگاه‌های قدرت سبک توضیح میدیم که چطور ما جهان رو با کدوم یکی از اینا میبینیم. هنرمند کلاسیک جهان رو با کدوم یکی از این مؤلفه ها قوی تر از همه دیده؟ با علم قوی تر دیده؟ با فلسفه دیده؟ با دین دیده؟ قوی ترینش کدوم بوده؟ با عرفان دیده؟ یا با زیبایی و هنر دیده؟ کدوم یکیه؟ چرا؟ کدوم یکی در اولویت نگاه هنرمند کلاسیک نشسته؟ و هنرمند رمانتیک چطور این رو یک جور دیگه دیده؟ به چه دلیلی یک جور دیگه دیده؟
اینطوری میشه که من معتقدم برای یک هنرمند، نه فقط یک هنرمند، یک انسان، سبک شناسی یک انتخاب نیست، یک ضرورته. اگر میخواد یاد بگیره دنیا رو درست ببینه. چرا دنیامون کوچولو مونده؟ برای اینکه متد نگاه کردن به دنیا رو بهمون یاد ندادن. بهمون هیچ وقت در زندگیمون در هیچ مدرسه یاد ندادن دنیا رو باید چجوری نگاه کنی، بلکه یک تصویر از دنیا دادن به ما، گفتن دنیا این شکلیه. یعنی ما رو با یک تولید مغزمون رو خشک کردن و گفتن جهان این شکلیه. خب دنیامون هم همون اندازه شده، اندازه همون تصویر شده. وقتی که دنیات اندازه اون تصویر شده، دیگه تو متدی برای دیدن این نداری، چون با یک تولید مواجه شدی، نه با یک متد دریافت. پس بنابراین آنچه که تولید میکنی رو به مثابه سبک میشناسی، در صورتی که تولید تکنیکه. خب وقتی که شما در یک کشور توسعه یافته میرید و مثلا آموزش هنر میبینید، نمیان از همون اول بهتون بگن بیا نقاشی بکش، بیا فیلم بساز، بیا خط بکش، معماری کن. سالهاست دیگه این کار رو نمیکنن. این تکنیکی که از اول میومدن از شما مثل یک برده فکری کار میکشیدن، مربوط به 110 سال پیش، از زمانی که باهاوس این تکنیک رو درست کرد. این تکنیک باهاوسی در حقیقت تا مدت‌ها بود، ولی در حدود سالهای 1937-38 اساساً این تکنیک از بین رفت. ولی در کمال ناباوری هنوز آموزش‌های هنری ما در کشور بر مبنای تکنیک‌های باهاوسیه. بعد از 100 و خورده سال هنوز بچه‌های ما تو آتلیه باید میلیون‌ها کیلومتر خط بکشن، تازه بهشون بگیم که کم خط میکشی. مگه چقدر خط بکشن؟ هر مثلا یکی 10 میلیون کیلومتر خط بکشه خیلی فرهیخته میشه؟ آیا با خط کشیدن زیاد آدم‌ها فرهیخته میشن؟ آیا با اتود زدن در موسیقی آدم‌ها آهنگساز میشن؟ یا فرهیختگی درشون دست پیدا میکنه؟ اینکه من فقط از صبح تا شب اتود بزنم. خیلی هم عالی اتود بزنم، به سرعت نور اتود بزنم دیگه. فرهیختگی چجوری حاصل میشه؟ هنرمند باید انسان فرهیخته باشه، نه یک تکنسین. در صورتی که ما در مدارسمون انسانها رو تکنسین تربیت میکنیم، اون هم تکنسینی با یک دنیای کوچیک که حتی از کپی کردن خوب هم عاجزه. چرا ما نمیتونیم از قهرمانهای ملیمون، همین هایی که خیلی بهشون افتخار میکنیم، امروزه دیگه نمیتونیم یک سردیس درست بسازیم؟ سردیس هایی که میسازیم مایه خنده است. چرا نمیتونیم؟ علتش اینه که تکنیکشو نداریم. باور کنید تکنیکشو داریم، شعورشو نداریم. دنیامون کوچیکه. ما اون بنده خدا رو واقعا اون شکلی میبینیم. ما واقعا اون بنده خدا رو اون شکلی میبینیم. همون اندازه کاریکاتوری میبینیم که همون اندازه تندیس ها و سردیس هاشو کاریکاتوری میسازیم. امروزه توی دنیا وقتی که آموزش هنر رو میخوان شروع بکنن، بچه ها رو با مباحث اندیشه‌ای آشنا میکنن. مباحث اندیشه‌ای در حوزه‌های نظری هنر، مثل فلسفه هنر، مثل جامعه شناسی هنر، مثل زیبایی شناسی، مثل زیبا شناسی و مباحثی از این دست.
و اینها رو آموزش میدن تا کم کم یک بلوغ فکری برای هنرجو ایجاد بشه و حالا کم کم بیاد به سمت اینکه تکنیک ها رو هم یاد بگیره. ولی در کنار همه اینها یک درس رو هم دائم ارائه میکنن و اون سبک شناسی. دوستان واقعا اعتقاد دارم که اگر به من سعید حقیر باشه، اگر واقعا بنا باشه یک هنرجو یک درس رو فقط به صورت نظری بخونه، اون قطعا سبک شناسی. چرا که وقتی که ما سبک شناسی میکنیم نگاهمون به دریافته و برای دریافت شما باید جامعه شناسی هنر بدونید، شما باید تاریخ هنر بدونید، شما باید تاریخ اجتماعی بدونید، شما باید فلسفه هنر بدونید، وگرنه نمیتونید بفهمید هنرمند چه جوری به دنیا نگاه میکرده. پس بنابراین این درس خیلی جامع تره. شما اگر نگاه بکنید، من درس هایی که ارائه میدم در مؤسسه دیالوگ حد اکثر 30 جلسه است. کلاس های من کلاس های 30 جلسه ای. کلاس های 30 جلسه ای به نظر من زیادم هست عمدتاً. یعنی احساس میکنم دیگه کسل کننده و خسته کننده میشه دیگه. تا کی باید این آدم رو تحمل کرد که هی بیاد اینجا حرف بزنه. خب ولی وقتی که به من دوستانم اصرار کردن که دوره سبک شناسی رو بذاریم، من با یک عدد خیلی بزرگ مطرح کردم. من اولین چیزی که مطرح کردم گفتم 250 ساعت کلاس میخواد. این اصلا موضوعی نیستش که بشه توی 30 جلسه 40 جلسه جمعش کرد. خیلی مسائل مطرح شد، حتی مسائل کمرسیال مطرح شد که آقا مردم نمیتونن بیان 250 جلسه که کلاس ثبت نام بکنن. اصلا مردم بنده خدای ما حقم دارن، چجوری میخوان این کارو بکنن؟ آمدیم یه ساختاری رو پیدا کردیم در قالب 150 ساعت، نه جلسه، 150 ساعت، و اگر اشتباه نکنم به 3 بخش تقسیمش کردیم، 3 تا 50 ساعت. و برای اینکه خیلی طولانی نشه، چون همین جوری بخوایم 150 ساعت رو بریم یه 2-3 سالی باید در خدمتتون باشیم و عمر کوتاه در حقیقت و آدم نباید اینقدر مسائل رو طولانی بکنه و من معتقدم تصمیمی که گرفتی رو باید سریع اجرا بکنی تا به نتیجه‌ای برسه. تصمیم گرفتیم هفته 2 جلسه و جلسه های لانگ و بلند رو برای این دوره بذاریم. جلسه هایی که هر کدوم 3 ساعت، چون در بین اینها بحث پیش میاد، سوال و جواب پیش میاد و بالاخره چون تجربه هم که با دوستان داریم این سوالات خیلی مهمن و در واقع باید بهشون پرداخت. ما 2 جلسه در هفته خواهیم گذاشت، هر جلسه 3 ساعت که از ساعت 5 تا 7 اگر اشتباه نکنم روزهای سه‌شنبه و پنجشنبه. 5 تا 8 و از ساعت 5 تا 8 روزهای سه‌شنبه و پنجشنبه. به این ترتیب در یک دوره کوتاهی ما 50 ساعت اول رو طی می‌کنیم. قطعاً در این زمان ما همه سبک‌ها رو در 150 ساعت نمیتونیم آموزش بدیم، چون تعداد سبک‌ها در زمان اولا داره اضافه میشه، شکل‌های متفاوتی بهش داده میشه، ولی در قالب یک طبقه بندی کلی بهش میپردازیم. یکی دوران در واقع کلاسیک، نه به مثابه سبک، به عنوان دوران کلاسیک، یک بخش به عنوان دوران مدرن، یک بخش به عنوان دوران پست مدرن و یک بخش دوران هزاره سوم که کاملا مسائل متفاوت میشه. این در 4 استپ ما این رو در 150 ساعت مطرح میکنیم. من یه تجربه نیمه کاره در دانشگاه تهران دارم برای این موضوع که برمیگرده به سالهای اول خدمت من در دانشگاه تهران، که یک کلاس در واقع سبک شناسی رو من تدریس میکردم برای بچهای مطالعات عالی هنر و در اونجا این کلاس خیلی با استقبال زیادی روبرو شده بود و دوستان از رشته های دیگه هنری هم می اومدن. مثلا یک کلاس 16-17 نفره تبدیل شده بود به یک کلاس 60-70 نفره
و بعد دیگه کم کم جا نمی‌شدن، مجبور شدن کلاس رو عوض بکنن. بعد ترم تموم شد، باز بچه‌ها گفتن ادامه بدین. بعد این جریان یک نارضایتی‌هایی ایجاد کرد و بعد از 30-40 جلسه آمدن ما رو جمعمون کردن و گفتن درس ندید. منم خیلی دلم شکست و از اون موقع 16-17 سال میگذره و دیگه این درس رو ندادم. علیرغم اینکه خیلی از دوستانم به من خیلی بارها گفتن که این درس رو تکرار کن. امیدوارم که این دوره رو بتونیم به خوبی تا انتها ادامه بدیم. بعد از این سالها من امروز با یک اشتیاق خیلی خوبی تصمیم گرفتم این کار رو بکنم، علل خصوص که این برنامه رو دیگه در جایی انجام میدم که متعلق به خودمونه، مؤسسه خودمونه، بچه‌های خودمون روش زحمت کشیدن و امیدواریم که بدون هیچ مشکلی بتونیم تا انتها انجامش بدیم و امیدوارم که شما عزیزان خیلی خیلی پرتعداد در این دوره شرکت بکنید، چون به احتمال بسیار قوی، چون این دوره سنگینیه و قراره به این شکلی که میگم سنگین هم ارائه بشه، دیگه ارائهش نکنیم. یعنی احتمالاً ما همین یک بار این دوره رو من ارائه بکنم و دیگه این دوره رو تدریس نکنم. علتش همینه که گفتم خیلی دوره سنگینیه و برای من هم بسیار سنگینه که بخوام این دوره 150 ساعته رو دوباره به این فشردگی و با این فشار برگزار بکنم. این دوره زمان خوبیه که حالا تو این یک ماهی که وقت هست برای ثبت نام، دوستان به دوستان دیگه شون که علاقه دارن که دنیا رو با یک متد ببینن، حداقل بگن، توصیه بکنن و بیان و این دوره رو بگذرونن. این بخش اول صحبت‌های من بود که تصمیم داشتم که با شما در میون بذارم. من در ادامه به عنوان بخش دوم میخوام موضوعی رو مطرح بکنم که این هم در واقع پیشنهادات دوستان در مجموعه است و طراحی که مدیریت مؤسسه دیالوگ انجام دادن و پیشنهاد بسیار خوب و هوشمندانه‌ای بود برای این پروژه و اون این بود که خب بخش بزرگی از دنیای هنری که ما در موردش صحبت می‌کنیم در خارج از ایران اتفاق افتاده و ما تصمیم گرفتیم که در حقیقت یک سفری رو هم برای این دوره در نظر بگیریم. البته این سفر فقط برای کسانی که در این دوره شرکت میکنن نیست، ولی دوستانی که در این دوره شرکت میکنن تخفیفاتی مثل این که براشون در نظر گرفته شده که میتونن ازش استفاده بکنن. این سفر یک سفر پژوهشی، آموزشی و تا حدی هم کمی هم تفریحی طبیعتاً در دل خودش داره. یه برنامه‌ای برای بازدید از 3 کشور اروپایی که 2 بخش داره. یک بخشش ما در واقع انشالله به فرانسه خواهیم رفت و مستقیم میریم به یک شهر شمالی در فرانسه به نام لیل. در شهر لیل که مستقر میشیم، غیر از اینکه موزه های خود شهر لیل و اون وجه های معماری کهن و معماری مدرن شهر رو هم میبینیم و فضاهای شهری و موزه های فوق العاده خوبی که داره، مثل پله د زغش و یا در واقع موزه لم، موزه هنر مدرنش و خیلی جاهای دیگه‌ای که خواهیم دید. ما 3 سفر یک روزه هم خواهیم داشت. یک سفر به بروکسل میکنیم برای هم دیدن شهر و هم دیدن موزه مگریت و موزه اورتا احتمالا. یک سفر به روتردام خواهیم کرد که یک بندر مدرن رو و ساخت و سازهای مدرن و معماری مدرن رو بتونیم در اونجا ببینیم و یه بعد تفریحی هم داره و یک تفریح کوچیکی هم، یک سفر یه روزه به بروژ، یه شهر بسیار کوچیک و زیبا و شکلاتی و در واقع قشنگ در بلژیک خواهیم داشت که خب از ساحلش هم میشه استفاده کرد و خوبه. بعد از 8 روز برمیگردیم به پاریس و 8 روز دیگه هم در پاریس خواهیم. سفر 2 بخش و 2 پکیج داره. بعضیا که نمیخوان با ما به پاریس برگردن
راهیشون میکنیم به تهران و اونهایی که میخوان تمام مدت رو با ما باشن میتونن در پاریس هم باشن و در خدمتشون باشیم. در پاریس هم برنامه‌های بسیار خوبی داریم. تقریبا تمام موزه های مهم پاریس رو خواهیم دید. سعی میکنیم و تقریبا طبق برنامه‌ای که داریم خب ما موزه ها رو کاملا بازدیدش رو مؤسسه به عهده گرفته، چه در لیل که هستیم چه در پاریس. هزینه های ورودیاش و همه اینها رو مؤسسه به عهده گرفته که خودش نسبتا عدد قابل توجهیه برای موزه‌ای مثل لوور، اورسی، مرکز پومپیدو اگر باز باشه و در واقع امکان پذیر باشه، گراند پله و خیلی جاهای دیگه که مثل این هست. و همینطور یک روزهایی رو هم واسه این که دوستان اگه خواسته باشن برای خودشون استراحتی بکنن، یک فضایی هست. یه روز قشنگی هم ما اونجا هستیم که روز 14 ژوئیه هست، روز ملی فرانسه هست که در اونجا خب زیباست. آتشبازی دولتی خیلی مهمی پای برج ایفل برگزار میشه که میشه رفت اونجا اونم دید و انشالله بعد از یک بازدید نسبتاً مفصلی که از پاریس خواهیم داشت و پرفشار، چون ما میخوایم واقعا یه صبح تا شب تو لوور بدونیمتون و خوب نفستون رو بگیریم، یه نصف روز تو اورسی بدونیمتون، گراند پله رو ببینید، موزه رودن رو ببینید، انولید رو ببینید. خیلی جاهای زیادی هست، حالا غیر از آثاری که به صورت معماری اپرای گارنیه هست، برج ایفل هست، خیلی چیزهای دیگه هست، مرکز لویی ویتون هست و خیلی چیزهای دیگه. اون رو هم بخوایم ببینیم و در کنار اینها ما سعیمون بر اینه که در دانشگاه ها چه در لیل چه در پاریس بتونیم اساتیدی رو ببینیم که حالا چون با توجه به اینکه تایم تعطیلی دانشگاهه، ولی اگر ما بتونیم اساتید رو پیدا بکنیم در سوربن از اساتید سابق من یا از دوستان من که الان استاد شدن، یه سمیناری باهاشون داشته باشیم، یه جلسه‌ای داشته باشیم تو حوزه سبک‌شناسی، دیدگاه‌های اونها رو ببینیم و من براتون ترجمه بکنم و نگاه‌های اونها رو داشته باشیم. یک روزی رو در دانشگاه لیل هماهنگ کردیم که یک مهمانی کوچکی داشته باشیم، خود فضاهای دانشگاه لیل رو بهتون معرفی بکنن دوستانی که میخوان ببینن اونجا چطور آموزش داده میشه و غیره و غیره. و به این ترتیب این رو هم به عنوان اون چی میگن سوپلمان این جریان توی این پروژه سبک‌شناسی پیش بینی کردیم. خب این از من، حالا هر چی که شما دوست دارید.